به نام خدا چگونه میتونیم تیک سیاه فیسبوک را فعال کنیم. در این ویدیو میخوام طریقه فعال سازی تیک سیاه فیسبوک را به شما راهنمایی کنم. در قدم اول وارد فروشگاه موبایل میشیم و در قسمت جستجو VIA براوزر سرچ میکنیم. VIA براوزر است که هم در موبایل های آیفون نصب میشه و هم در سامسونگ. بعدم بازش میکنیم. نگفته نباید گذاشت که VPN تون باید روشن باشه. بعد از روشن کردن VPN پس وارد برنامه میشیم و در قسمت جستجو facebook.com می نویسیم. بعد از باز شدن صفحه فیسبوک ایمیل و پسورد خود وارد میکنیم و وارد اکانت میشیم. در این قسمت ببینید که مارک ما تا هنوز فال نشده. میخوام میره فال بسازیم. برای این کار روی منیو کلیک میکنیم. بعدا از این قسمت پایین روی تنظیمات بعد از این قسمت کلیک میکنیم و روی پروفایل دوباره کلیک میکنیم. بعدا روی نیم کلیک میکنیم و از این قسمت اسممون همراه تخلصمون پاک میکنیم. بعد از پاک کردن اسمتون یک کد سئو را شما کپی میکنین و در این قسمتی که علامه گذاری کردم اسم خودتون را به جای اسم من ذکر میکنید. بعد از ذکر کردن این کد کپی میکنید. البته نگفته نباید گذاشت که این کد ما در دیسکریپشن ویدیو و همچنان در کانال تلگرام میمونم. شما میتونید این کد از جا کپی کنید. بعد در این قسمت بالایی او کد پیست میکنیم. نگفته نباید گذاشت که این کد 4 الی 5 بار پیست میکنیم و اینتر کلیک میکنیم. بعد از پرشیدن این مرحله 4 الی 5 بار که شما دایر کردین کد دوباره وارد فیسبوک مون میشیم. بک میکنیم. باز دوباره بک میکنیم. و حالا وارد پروفایل مون میشیم. یک بازسازی مجدد یا تا صفحه را ریفرش میکنیم. بله دوستان، همه قسمی که میبینید تیک سیاهی ما فعال شد. شما میتونید به همین راحتی تیک سیاهتون را فعال کنید. یادتان نره کانال ما را دنبال کنید و برای حمایت از ما ویدیو را لایک کنید. تشکر.